سلام، وقتتون بخیر. میخواستم راجع به رنگ شدگی مجدد کارخونه که تو بعضی از کارشناسی‌های رنگ تشخیص داده میشه تو بعضی از خودروها. ببینید، رنگ شدگی مجدد کارخونه مثل رنگ شدگی‌هایی که بر اثر تصادف ایجاد میشه نیست. چون رنگ شدگی که تو تصادف ایجاد میشه زیرش بتونه داره، آستر داره، صافکاری داره، حالا و کار مخصوص خودشه. منتها رنگ شدگی مجدد کارخونه رنگ شدگیه که حالا تو شرکت‌های خودروسازی چه مثل ایران خودرو، چه شرکت سایپا یا شرکت‌های دیگه کنترل کیفیت تشخیص میده این قسمت از خودرو، مثال گلگیرش نیاز به رنگ مجدد داره، برمیگردونن تو خط تا رنگ میشه، دوباره میاد تحویل به مشتری داده میشه. مشتری میاد تو بازار میبره کارشناسی تشخیص میده اون رنگ، اون قسمت از گلگیر رنگ مجدد کارخونه داره. منتها این از نظر رنگ شدگی اتومبیل بیرنگه، هیچ مشکلی نداره، فقط از این موضوع خریدار سود میبره که خب یه خودروی بدون رنگ بدون نقطه است، این خودرو هم بدون رنگ، منتها چون اسم رنگ شدگی مجدد کارخونه داره جزء اولویت مشتری نیست، ولی هیچ گونه مشکل و مسئله‌ای در زمینه خرید و فروش یا هر چیز دیگه ای نداره. اتومبیل بیرنگه. ممنونم.